تیتر اول امشب: جاسوس قربانی دعوای ایران و آمریکا یا جاسوس دو جانبه؟ FBI مدعی است امیر حکمتی قصد داشته اسرار سری آمریکا را به ایران بفروشد. گزارشی تازه نشان می‌دهد هرچند صادرات اسلحه در جهان کاهش یافته، ولی مشتری‌های خاورمیانه‌ای خریدهایشان را افزایش دادند. و چطور جمهوری اسلامی تلاش می‌کند تا سنی‌های سوری را شیعه کند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. پلیس فدرال آمریکا FBI مدعی امیر حکمتی، شهروند آمریکایی که به اتهام جاسوسی در ایران بازداشت شده بود و 5 سال پیش در یک برنامه تبادل زندانیان آزاد شد، قصد داشته اسناد طبقه بندی شده آمریکا رو به جمهوری اسلامی بفروشه. آقای حکمتی مرداد سال 90 ظاهراً برای دیدن مادر بزرگش به ایران رفته بود که به اتهام جاسوسی زندانی و محکوم به اعدام شد. آقای حکمتی و وکیلش حاضر به گفتگوی زنده با ما نشدند، اما در بیانیه همه اتهام‌ها رو رد کردند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به کاخ سفید در واشنگتن دی سی، جایی که همکارم آرش علی از اونجا به ما پیوسته. آرش، شبیه داستان‌های آگاتا کریستی، چه جزئیات بیشتری می‌دونی؟ درسته، و هم بیانیه‌ای که خودت هم برای من فرستادی حدوداً 30-40 صفحه است فرداد. بیانیه‌ای که آقای حکمتی صادر کرده و وکیلش، و در اون ادعا کرده که اون اتهاماتی که FBI و دیگر سازمان‌های امنیتی به ایشون زدن بی اساس هست و به خاطر همون هم از سازمان FBI شکایت کرد. اما یه خورده برگردیم به عقب. آقای امیر حکمتی یک کارمند قراردادی وزارت دفاع آمریکا بوده، در افغانستان بوده، دسترسی داشته به اطلاعات طبقه بندی شده، و بعد هم اونجوری که FBI در مدارکی که منتشر کرده و اسوسییتد پرس هم به بخشی از اونها دسترسی پیدا کرده نشون میده FBI و دیگر سازمان‌های امنیتی از قبل از اینکه ایشون به ایران بره بهش مظنون بودن، به خاطر اینکه نشون میده که چجوری حتی اون اطلاعاتی که ایشون میرفته و در کامپیوتر سرچ میکرده رو تعقیب میکردن. بعد آقای حکمتی افغانستان رو ترک میکنه، یهو سر از ایران در میاره، کارش رو ترک میکنه، 7 هفته اونجا میمونه و بعد هم داستان رو میدونیم دستگیر میشه و بعدا در یک تبادل زندانی آزاد میشه. حالا الان بعد از 5 سال که ایشون برگشته، خانواده‌اش بارها سعی کردن که یک پولی رو به عنوان غرامت از محل پول‌هایی که جمهوری اسلامی در آمریکا داره و صندوقی است برای قربانیان تروریسم 20 میلیون دلار رو بگیرن. 5 سال است که موفق نشدند. اسوسییتد پرس میگه شاید دلیل عدم موفقیتشون در گرفتن این پول به خاطر همین پرونده FBI باشه و الان هم که داستان رسانه‌ای شده به نظر میاد که هر دو طرف شمشیر رو از رو بستند. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کاخ سفید در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی. رافائل گروسی، رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، در نشستی که با قانونگذاران اروپایی داشته گفته ایران و آمریکا برای احیای برجام باید با هم مذاکره کنند. محمد جواد ظریف، وزیر خارجه ایران، هم گفته دولت بایدن باید قبل از انتخابات سال 1400 برجام رو احیا کنه. این در حالیه که جمهوری‌خواهان کنگره فقط در همین چند هفته اخیر 8 لایحه برای جلوگیری از کاهش تحریم‌ها علیه ایران و عدم بازگشت دولت بایدن به برجام ارائه کردند. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس به ما پیوسته. نیلوفر، بیشتر به ما بگو در مورد گفته‌های رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. آقای گروسی به موضوعات مختلفی اشاره کرد. صحبت‌هاش با نمایندگان پارلمان اروپا بر سر برنامه هسته‌ای ایران و پاسخ دادن به سوالات و نگرانی‌های او در مورد فعالیت‌های آژانس بود، به خصوص بعد از اینکه حالا دسترسی‌های آژانس به ایران محدود شده. اشاره کرد به اینکه از هر دو طرف، از وزیر خارجه آمریکا تا نمایندگان آمریکا گرفته تا نمایندگان ایران، میخوان که به توافق هسته‌ای یا برجام برگردن، اما کار بسیار به گفته او مشکله و اگر همین فردا هم تصمیم بگیرن که بیان، موضوعات بسیار این وسط هست که باید حل بشه. حتی اصطلاحاتی به کار برد مثل این که حتی اگر یک عصای جادویی داشته باشید یا دست خدا رو همراهتون داشته باشید، باز مسائل زیادی این وسط وجود داره که کار رو سخت میکنه. به گفته او توی این سالهای گذشته ایران تونسته ظرفیت‌های
هسته‌ای خودش رو بالا ببره، توانایی‌های کسب بکنه، تجهیزات و همینطور مواد هسته‌ای به وجود بیاره. بنابراین اینها همه موضوعاتی هست که احتمالاً از نظر او باید توی ماه‌های آینده در موردش صحبت بشه و اگه قرار هست توافقی انجام بشه به اونها رسیدگی بشه. اتفاقاتی که برخلاف برجام هست به گفته آقای گروسی. همینطور اشاره کرد به اینکه در مورد پیش شرط‌هایی که حالا ایران میذاره به اینکه آمریکا باید اول برگرده و یا آمریکا که ایران باید تعهداتش رو انجام بده. گفت ما آرژانتینی ها میگیم که برای تانگو به 2 نفر احتیاجه. به نظر او میرسید که این موضوع امکان پذیره. نکته دیگه‌ای که بهش اشاره کرد بحث مربوط به بازرسی ها از توضیحات ایران در واقع در مورد اون سایت های اعلام نشده ایران و فعالیت های گذشتهش بود که اظهار امیدواری کرد که با توافقی که با ایران انجام دادن بتونن در مورد این موضوع به نتایج بهتری برسن توی هفته‌های آینده در مذاکرات فنی که در تهران قرار انجام بشه و ایران مشخص بکنه که موادی که احتمالاً در اونجا بوده الان کجاست. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم. انستیتوی بین‌المللی تحقیقات صلح استکهلم در گزارش سالانه‌اش از داغ بودن بازار معاملات تسلیحاتی در خاورمیانه خبر داده. بازاری که رقابت‌ها و جنگ‌های نیابتی منطقه کاروبار کارخانه‌ها و دلال‌ها رو سکه کرده. اما ارزش صادرات اسلحه در چند دهه اخیر رو به کاهش بوده. همونطور که در این نمودار مشخصه، از بالای 42 میلیارد دلار در اوج جنگ سرد به زیر 25 میلیارد دلار در سال گذشته رسیده. در عوض صادرات اسلحه به منطقه خاورمیانه افزایش پیدا کرده. قطر، مصر و عربستان سعودی از خریداران اصلی تسلیحات در سالهای اخیر در این منطقه بودند. عربستان سعودی در 5 سال اخیر خرید تسلیحات رو 61%، مصر 136% و قطر 361% افزایش داده. از طرف دیگه اسرائیل که همیشه در زمینه صادرات اسلحه به همه جا فعال بوده و حتی در دوران جنگ ایران و عراق به ایران هم اسلحه فروخته بود، در سالهای اخیر صادرات اسلحه‌اش رو 59% افزایش داده و حالا 3% از کل بازار فروش اسلحه در جهان رو در اختیار داره. اینها 5 کشور اصلی فروشنده تسلیحات در جهان هستند: ایالات متحده آمریکا، فرانسه، آلمان، روسیه و چین. ولی سهم اونها از بازار اسلحه توی این چند سال تغییر کرده. یعنی هر چقدر از میزان فروش سلاح چین و روسیه کمتر شده، آمریکا، فرانسه و آلمان سلاح بیشتری فروختند. حکومت‌های کشورهای خاورمیانه هم مشتری نصف صادرات اسلحه‌های آمریکا هستند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، خیلی اوقات ما این کلیشه رو شاید میشنویم که خاورمیانه انبار باروته. الان این گزارش در واقع این تصویر رو داره بر ما روشن‌تر هم میکنه، در حالی که در کل دنیا کم و بیش فروش سلاح کاهش پیدا کرده، خاورمیانه افزایش چشمگیر داشته. جاهایی مثل قطر می‌بینیم بالای 3 برابر شده خریدشون. این چه تصویری به ما میده از وضعیت منطقه؟ تصویری که به ما میده همچنان بالا بودن سطح تنش در منطقه هستش. تنشی که ایران نقش مهمی در این داره و به نظر میرسه که حتی با وجود تغییر دولت آمریکا و بالا رفتن احتمال مذاکرات هسته‌ای بین ایران و کشورهای غربی، همچنان این سطح تنش بالا هستش، به خاطر اینکه کشورهای مثل عربستان و اسرائیل اصلا خوشبین نیستن به اینکه توافق جامع و مناسبی با ایران رسیده بشه و برای همین احتمال اینکه این تنش همچنان در سال‌های آینده ادامه پیدا کنه زیاد هستش. خب این بالا بودن میزان خریدهای تسلیحاتی کشور منطقه از یه طرف خب مصر هستش، از یه طرف عربستان هست که به صورت سنتی که از مشتریان بزرگ فروشندگان اسلحه به ویژه ایالات متحده بوده. 24% کل صادرات آمریکا رو عربستان به خودش اختصاص داده، بیشترش هم به خاطر جنگ یمن بوده و مسئله تهدید ایران. مصر هم خب از یه طرف کشتی‌های نیروبری که فرانسه قرار بود به روسیه صادر بکنه و با فروششون مخالفت شد و مصر اونا رو خرید و همینطور هواپیمای جنگنده‌ای که در این سال اخیر مصر خریداری کرده از جمله کشورهای دیگه مثل عربستان، قطر. موضوع فروش‌های هواپیمای جنگنده بسیار اهمیت داره. در این نمونه امارات که فروش خرید اسلحه‌اش در این مقطعی که مورد مطالعه قرار گرفته 37% پایین اومده، ولی همچنان با خرید هواپیمای F-35
در سال آینده همچنان جزو یکی از خریداران اصلی خواهد بود. در مورد سلاح‌های هسته‌ای خیلی اوقات میشنویم که موافقانش میگن نقش بازدارنده میتونه داشته باشه، به خصوص در دوران جنگ سرد چنین شاید عمل کرده بین آمریکا و اتحاد جماهیر شوروی. آیا میشه همچین تصوری رو در مورد سلاح‌های سنتی هم کرد که با افزایش تعدادشون در خاورمیانه شاید کشورها کمتر این تمایل رو پیدا کنن که به نبرد هم برن؟ احتمالش هست. البته این بالا رفتن میزان زرادخانه‌های نظامی مقداری در حقیقت غیر هماهنگ هستش. از یک طرف ایران بر زرادخانه موشکی خودش اضافه کرده، موشک‌های بالستیک با برد بیشتر و دقت بیشتر. از طرف دیگه کشورهای دیگه نیروی هوایی خودشون خیلی تاکید کردن و این نامتقارن بودن افزایش زرادخانه‌های نظامی دو کشورهایی که روبرو هم سفاره‌ای کردن یه مقداری خب خودش نگرانی‌ها رو بالا میبره، چون از میزان اون بازدارندگی شاید کم بکنه. ولی احتمال میره که با وجود تخصصی شدن فروش اسلحه در سال آینده و بالا رفتن سطح تولیدات داخلی کشورهای منطقه از جمله امارات که به عنوان یکی از تولید کنندگان مطرح تسلیحات داره خودش رو نشون میده و همینطور ترکیه، شاید این نامتقارن بودن مقدار کاهش پیدا بکنه. ما میبینیم که ترکیه هم به سمت موشک‌های زمین به زمین با دقت بالا رفته، اسرائیل همینطور، و شاید این موضوع یه مقداری به اون کاهش تنش‌ها و اون بازدارندگی دو جانبه کمک بکنه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، کارشناس امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ما. اینجا دولت بریتانیا امروز از تغییر در سیاست‌های دفاعی خارجیش خبر داده، تغییری که بعد از 1 سال بررسی قراره صورت بگیره. روسیه خطر بالفعل، چین رقیب سرسخت و خطر حملات تروریستی در بریتانیا کاملا جدی ارزیابی شدن. به علاوه قراره که 30 سال بعد از پایان جنگ سرد بریتانیا تعداد موشک‌های قاره‌پیماش رو به 260 عدد افزایش بده، موشک‌هایی که میتونن کلاهک‌های هسته‌ای هم حمل کنن. همکارم تاج‌الدین سروش این گزارش رو مفصل بررسی کرده، اینجا در استودیو با ماست. چه چیزهای بیشتری میدونیم در مورد این گزارش؟ خب فرداد، این راهبرد 100 صفحه‌ای که دولت بریتانیا منتشر کرده روی بخش‌های مختلف وقتی می‌بینیم تغییرات زیادی در سیاست خارجی بریتانیا رونما میشه، بخصوص این راهبرد روی 5 محور اساسی میچرخه. محور اساسیش این است که بریتانیا بیشتر تمرکزش بر مناطق اقیانوسیه و هند میکنه و میگه که این کشورها اهمیت ویژه پیدا میکنه، هند، استرالیا، ژاپن و کره جنوبی در سیاست خارجی بریتانیا، و این منطقه را نامش گذاشته مثلا ماشین رشد جهان که 40% اقتصاد جهان وابسته به این منطقه است. در این منطقه هدفش است که چین که در این منطقه حضور داره یک نوع موانع ایجاد کنه سر رشد اقتصادی چین و با این کشورها همکاری میکنه. بحث دوم بحث نوسازی سلاح‌های پیشرفته در بریتانیا، هوش مصنوعی و امنیت سایبری در بریتانیا است که بریتانیا می‌خواد روی از این سرمایه‌گذاری بیشتر بکنه و از آمریکا به عنوان شریک نزدیک یاد شده، برعکس که از اروپا، از آلمان و فرانسه هم البته به عنوان دو شریک استراتژیک یاد شده، ولی بیشتر تمرکز روی آمریکا بوده و این سیاست جدیدی که در اون منطقه است. بحث سوم هم در بریتانیا بحث سلاح‌های هسته‌ای است که خودت گفته مثلا از 180 که الان است، این سلاح‌های هسته‌ای با کلاهک‌های هسته‌ای به 260 میرسه تا سال 2025 و در ضمن بریتانیا سرمایه‌گذاری هنگفت روی هوش مصنوعی میکنه. ممنونم از تو تاج‌الدین سروش، همکارم اینجا در استودیو با ما. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا و لوید آستین وزیر دفاع این کشور امروز وارد توکیو شدند. این اولین سفر خارجه مقامات عالی دولت بایدن مقابله با تهدیدهای چین و کره شمالی در منطقه از برنامه‌های این سفر. قراره که فردا بلینکن و آستین به کره جنوبی برن. همزمان خواهر کیم جونگ اون رهبر کره شمالی از مانور مشترک کره جنوبی و آمریکا انتقاد کرده و از دولت بایدن خواسته که دنبال دردسر نباشه. امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ماست. آقای معماریان، گمان می‌کنم چین و کره شمالی بزرگترین دغدغه سیاست خارجی آمریکا در اون منطقه باشن. کاملا همینطور است. در صحبت‌هایی که وزیر دفاع آمریکا مطرح کرد، آقای بلینکن مطرح کرد، مشخص است که فوکس آمریکا در حوزه سیاست خارجی یک چرخش به سمت خاور دور خواهد داشت. جمعه گذشته آمریکا با رهبران هند
ژاپن و استرالیا اولین سامیت خودشون داشتن و امروز می‌بینیم که آقای بلینکن و آقای آستین در ژاپن هستن، به کره جنوبی میخوان برن و به شدت از نقش چین در بی‌ثبات کردن و یا حملات تهدیدآمیز در اون منطقه در واقع انتقاد کردن از وضع حقوق بشر در چین و نگاهی که به تایوان، عملکردش در تایوان، هنگ کنگ انتقاد کردن و در مجموع می‌بینیم که خیلی دیدگاه راسخی دارن در خصوص این که باید با تهدید چین در واقع یک جوری مقابله بکنن و یک چرخشی هست نسبت به دولت در واقع دولت‌های قبل میتونم بگم حتی از زمان آقای اوباما به نظر میرسه که لحنی که آقای بلینکن استفاده کردن و حتی آقای آستین لحن تندتری هست، به خصوص اینکه آقای آستین یه اشاره کرده به اینکه در 20 سال گذشته ما تمرکزمون روی خاورمیانه بوده و در این زمانی که ما تمرکزمون روی خاورمیانه بوده چین تونسته خودش از نظر اقتصادی، از نظر نظامی خیلی جلو ببره و هدف آمریکا این هستش که در طی سال‌های آینده نشون بده که یک مزیت برتری نسبی در حوزه‌های مختلف نسبت به چین خواهد داشت و از متحدان خودش در واقع در منطقه حمایت و پشتیبانی خواهد کرد. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار در نیویورک با ما. نشریه فارن پالیسی از تلاش ایران برای شیعه کردن مردم جنگ زده سوریه گفته اکثریت مردم سوریه سنی مذهبند، اما ایران در ازای شیعه شدن اونها خدمات مختلفی مثل سبدهای غذایی، حقوق ماهیانه، بورسیه‌های تحصیلی و حتی سفرهای توریستی ارائه میده. مرکز این دست فعالیت‌های ایران هم در شرق سوریه و استان دیرالزوره. در همین رابطه با نوار شعبان، پژوهشگر امور امنیتی و نظامی سوریه گفتگو کردیم. جمهوری اسلامی برای تشویق جمعیت سنی سوریه به گرویدن به تشیع رویکردی غیر مستقیم در پیش گرفته، چون میدونن در غیر این صورت تلاش متقابلی هم از طرف جامعه سنی برای مقاومت در برابر این روند صورت خواهد گرفت. ایران در مناطق و بخش‌های به خصوصی از جامعه نفوذ کرده تا از این طریق پایگاهی برای خودش درست کنه تا بتونه از اونجا تشیع رو در سوریه گسترش بده. بازسازی زیارتگاه‌های قدیمی، ساخت زیارتگاه‌های جدید، برگزاری سمینارهای فرهنگی متعدد و تأسیس مراکز فرهنگی، برگزاری دوره‌های آموزش زبان فارسی در مناطق به خصوصی مثل شرق حلب و دیرالزور، ساخت مسجد و توزیع سبدهای غذایی همه بخشی از گام اول ایران برای نزدیک شدن به مردم در سوریه بوده. گام دوم تأمین پول برای خدمات به خصوص بوده، نه تنها برای ارتش و نیروهای دفاعی محلی، بلکه همچنین در حوزه‌های دیگه. برای مثال کسانی که برای دفاع از حرم‌ها یا در مراکز فرهنگی جمهوری اسلامی کار می‌کنن پول می‌گیرن و پولی که می‌گیرن خیلی بیشتر از پولی است که خود رژیم سوریه به اونها میده، چیزی بین 100 تا 200 دلار. بنابراین همه اینها بخشی از تلاش‌های جمهوری اسلامی برای نزدیکتر شدن به جامعه و مردم سوریه بوده. و گام سوم هم این بوده که به مردم نشون بدن ایران حاضر در ازای گرویدن اونها به تشیع پول بیشتری هم بهشون بده. ما میدونیم که در دیرالزور و شرق حلب خیلی‌ها هستن، خیلی از روستاها و خیلی از طوایف که همه به تشیع گرویدن، چون میخوان خودشون رو به ایران نزدیک کنن، چون میدونن با نزدیک شدن به ایران از امتیازات بیشتری برخوردار خواهند شد. بعد از اینکه استفاده از واکسن آکسفورد آسترازنیکا به طور موقت در 11 کشور اروپایی متوقف شد، حالا کارشناسان سازمان بهداشت جهانی و همینطور سازمان نظارت بر محصولات دارویی اتحادیه اروپا برای بررسی ایمنی این واکسن جلسه برگزار کردند. تا الان حدود 17 میلیون نفر در اروپا حداقل یک دوز واکسن آسترازنیکا رو دریافت کردند و 40 مورد لخته شدن خون بعد از تزریق این واکسن در هفته پیش گزارش شده. دکتر مازیار اشرفیان بناب، متخصص ژنتیک پزشکی از ساندرلند با ماست. آقای اشرفیان بناب، هستن سازمان‌های همین سازمان بهداشت جهانی که کمی پیشتر میگفتن ببینید این تعداد لخته شدن خون به طور عادی هم به هر حال پیش میآمد در یک جامعه به این بزرگی. آیا به نظر شما اقدام این 11 کشور اروپایی شتاب زده بود یا شواهدی وجود داره که میتونه ما رو نگران کنه؟ با سلام و درود خدمت شما و بینندگان محترم برنامه‌تون. نه خیر، شواهد علمی و شواهدی که نشون بده این واکسن عوارض و خطراتی داره که باید ازش پرهیز بشه و حالا تا مدتی کنار گذاشته بشه مطلقاً وجود نداشته و در واقع این قضیه به شکلی میشه گفتش که روی زشت رقابت‌های سیاسی و اقتصادی شرکت‌ها و کمپانی‌های بسیار بزرگ دارویی دنیا رو در واقع نشون داده. من اگر اجازه بدید یه آمار مختصری خدمتتون بگم. ببینید کشور انگلستان با چیزی حدود 67 میلیون نفر جمعیت تا ماه گذشته اعلام کرده بودند 12 بیلیون پوند دولت انگلیس هزینه کرده بود با اینکه
جمعیت 67 میلیون و هر فردی هم احتمالا فقط 2 دوز نیاز داره، دولت انگلستان سفارش خرید 267 میلیون دوز واکسن رو داده بود و چون واکسن های فایزر و مدرنا زودتر در واقع تایید شده بودن، دولت انگلستان برای خرید هر یک دونه واکسن مدرنا، یک دوز واکسن مدرنا، چیزی بین 24 تا 28 پوند هزینه میکرد. یک دوز واکسن فایزر برای دولت انگلستان 15 پوند هزینه داره، در حالی که واکسن آکسفورد آسترازنکا کل هزینهش 3 پوند در میاد و علاوه بر همه اینها مسئله هزینه و اعتباری که کشورها باید هزینه کنن اینها رو بخرن، شما در نظر بگیرید هر کشوری تصمیم بگیره فایزر یا مدرنا رو بخره، چون اینها باید تو دمای منفی 20 یا منهای 80 درجه نگهداریشن، کلی هم باید هزینه شه برای تجهیزات و لوجستیک اینها. ببینید این رقابت ها باعث شده که به هر حال داستانی تو ایران داریم، ضرب المثل معروفیه که صحبت آی دزد وقتی میشه همه دنبالش میدونن و فکر میکنن خبری شده. من فکر میکنم متوجه حرفتون هستم، ولی به هر حال در مورد دولت‌های اروپایی وقتی صحبت میکنیم بالاخره یک درجاتی از تکنوکرات بودن رو از این دولت‌ها انتظار داریم. میدونید در مورد مثلا کشورهای جهان سوم صحبت نمی‌کنیم، یعنی گمان شما این هستش که تصمیم این کشورها عمدتاً سیاسی بوده اگر اشتباه نکنم؟ من فکر می‌کنم تصمیم‌های سیاسی بوده بر مبنای در واقع زدوبندهای اقتصادی که با شرکت‌های بسیار بزرگ دارویی در کل دنیا وجود داشته. اتحادیه اروپا خودش 446 میلیون نفر جمعیت داره، کل اتحادیه اروپا، و شما تصور بکنید که اتحادیه اروپا اگر تصمیم بگیره واکسن آکسفورد آسترازنکا رو برای هر دوزی 3 پوند هزینه کنه یا بخواد بره از شرکت‌های آمریکایی و شرکت‌های بزرگ واقع در آمریکا در واقع بخواد هر واکسنی رو 24 تا مثلا 28 پوند خرید کنه، چقدر برای این کشورها تفاوت خواهد داشت؟ در اسرائیل که یکی از پیشرفته ترین کشورهاست در زمینه در واقع واکسیناسیون مردم، مقامات دولتی اسرائیل اعلام کردند که برای خرید واکسن فایزر مجبور شدن تا دوزی 34 پوند هزینه کنند. شما این رو مقایسه کنید با قیمت یک دوز واکسن آکسفورد آسترازنکا که فقط 3 پوند هست. متاسفانه همونجور که خدمتتون عرض کردم این در به اصطلاح مشاجره یا حالا ناعادلانه بودن تبلیغات، بیشتر من تصورم اینه که جنبه سیاسی و پشتش مسائل اقتصادی بسیار بزرگ نهفته است. ممنونم از شما دکتر مازیار اشرفیان بناب از ساندرلند با ما. التون جون خواننده معروف بریتانیایی واتیکان رو به ریاکاری متهم کرده و گفته چطور واتیکان میتونه بگه نمیتونه گناه همجنسگرایی رو ببخشه، در حالی که واتیکان خودش میلیون ها پوند در فیلم راکتمن سرمایه گذاری کرده، فیلمی که درباره ازدواج موفق من با دیوید فرنیش بوده. التون جون در پست اینستاگرامیش به تاکید واتیکان بر گناه بودن همجنسگرایی به صورت یک فتوا و با تایید پاپ فرانسیس منتشر شده واکنش نشون داده و حساب پاپ و واتیکان رو هم تگ کرده. کشیش دانیال فوق لیسانس الهیات از نیویورک همراه ماست. کشیش دانیال، به هر حال این یک دعوای طولانی هست که به نظر میاد که کلیسا در یک مقطعی باید بهش پاسخ بده. حالا میدونم که کلیسای کاتولیک با کلیسای پروتستان برداشت‌های متفاوتی دارن، ولی فکر میکنید آیا در یک مقطعی کلیسای کاتولیک به صلح خواهد رسید با همجنسگرایی یا نه؟ مسئله اینه که کلیسای کاتولیک باید بیاد مدرن بشه، باید بیاد توی مدرسه های دینی حضور فعالتری داشته باشه. به قول این شعری میگفت این مشق‌ها رو کجا کردی، این درس رو کجا خوندی؟ ببین 50 سال توی اسکول آف تئولوژی ها داره یه درس جدیدی تدریس میشه و تحصیل میشه به نام کویر تئولوژی که در مقابل این قرائت سنتی ایستاده. قرائت سنتی از مسیحیت، از آموزه های مسیح، از زندگی مسیح استنادهای کلامی ضعیفی داره. مثلا میگه در کتاب آفرینش چرا اونجا اومده آدم و ایو، آدم و حوا اومده، چرا مثلا آدم و استیو نیومده، چرا آدم و حسن مثلا نیومده؟ یا مثلا میاد به قوم لوط استناد میکنه. ولی در کویر تئولوژی ما میبینیم که قرائت های جدیدی هست. مثلا میگن دیوید، کینگ دیوید، همین دیوید
داوود پیامبر یه رابطه عاشقانه نزدیکی داشته با جاناتان که جاناتان حتی پدرش میاد اینو طردش میکنه از خونه. اینا روایت هایی هست که در کتب مقدس هست، در بین خانوما هم همین هست، بین نعامی و روث اینها با همدیگه پیوند عاشقانه ای داشتن، پیوند ازدواج بستن. تو کلیساهای فرق نمیکنه، کاتولیک، پروتستان، همه دینامینیشن های مختلف، شما وقتی میرید ازدواج میکنید سوگند ازدواجی که دارن میخونن همین الان که میگن من تا آخر اون باید هستم، تو شادی و غم باید هستم، از همین پیمانی است که بین نعامی و روث بسته شده و داره بیان میکنه. همینطور کوئر تئولوژی استناد میکنه به کتب عهد جدید، به انجیل ها استناد میکنه، میگه اصلا شخصیت مسیح خودش کوئر هست. ما نمیدونیم مسیح واقعا چی بود. مسیح یه جای اشاره میکنه من یه beloved disciple دارم، من یه شاگرد معشوق دارم که اشاره میکنه به اپاستل جان، به آقای جان اشاره میکنه. تو تابلوی لاست ساپر یا شام آخر هم ما میبینیم که کنار مسیح یه آقای نشسته که با معیارهای مردانگی متداول جور نیستش و اون مری مگدله نیست، مریم مگدلیه نیست و اون اپاستل جان هست. اجازه بدید من بگم که فرصت برنامه متاسفانه کوتاه است. من متوجه بحث هستم و خیلی هم شما با اشتیاق دارید صحبت میکنید. متاسفم که باید باهاتون خداحافظی کنیم چون به پایان برنامه نزدیک شدیم. کشیش دانیال از نیویورک، ممنونم از شما. خب در این آخرین سه‌شنبه سال 99 میرسیم به پایان تیتر اول امشب. چهارشنبه سوریتون مبارک. اگر این شب رو با آتش بازی جشن میگیرید مراقب خودتون و اطرافیانتون باشید تا فردا شب که آخرین برنامه تیتر اول در سال 99 خواهد بود. بدرود.